کتاب شریف احتجاج طبرسی نوشته مرحوم ابو منصور احمد بن علی طبرسی رحمه الله، چاپ منشورات الرضی جلد اول، صفحه 70. روایت خیلی معروف و مشهور در روز غدیر، اسانید خیلی زیاد دارد. مردم ببینید امیرالمؤمنین علیه السلام از همه مردم مرا بیشتر نصرت کرده و احقکم بی، از همه مردم بیشتر حقیشان برگردن من هست، و اقربکم الی، از همه مردم ایشان به من نزدیکتره و از همه مردم نزد من عزیزتره. والله و انا عنه راضیا، هم خدا از ایشان راضی هست، هم من از ایشان راضی هستم. و ما نزلت آیت رضا الا فیه، در قرآن هر آیه رضا که نازل شده درباره امیرالمؤمنین علیه السلام، هر آیه‌ای که خدا راضی بوده از بندگانش، اون درباره امیرالمؤمنین علیه السلام. و ما خاطب الله الذین الا بدأ به، هر جایی که خداوند متعال در قرآن کریم مؤمنین را خطاب کرده، اول کسی که منظور خدا بوده کیست؟ شاه مردان.